شب فراق سوزن تو چوشن باش تا روز، تو مخالفت همی کش، تو موافقت همی کن، چو لباس تو درانن تو لباس بس میدون. سلام، من مریم و من ندا هستم. این روزها خیلی ها فکر میکنن سهم من توی این دگرگونی ها چیه؟ ساده ترین کار اینه که هر کسی هر کاری ازش برمیاد همون رو انجام بده، به همین سادگی. اینها روایت های شخصی ما از داستان های روزمره انقلاب زنانه ایران در سال 1401. سلام به شما دوستان، من امید نوریپور هستم، رئیس حزب سبزهای آلمان و نماینده پارلمان کشور. من میخواهم کفالت سیاسی برای توماج صالحی رو به عهده بگیرم. روزهای اخیر خیلی از ایران از ما پرسیدن این کفالت هایی که الان سیاستمدارا در اروپا قبول میکنن این معنی حقوقیش چیست؟ متاسفانه معنی حقوقی نداره، ولی معنی انسانی داره، معنی اخلاقی داره، معنی سیاسی داره. و من این کفالت رو قبول میکنم و به عهده میگیرم برای که وظیفه من باشه و هر کسی ببینه که وظیفه منه که بر علیه اعدام توماج صالحی، یه هنرمند فوق‌العاده ایرانی، من اعتراض کنم. اعتراضی که لازمه، ولی من یک قولم بهش میخوام اضافه کنم. من به شما قول میدم اگر این رژیمی که از مردم خودش بیشتر میترسه از هر چیز دیگه بیشتر در دنیا، اگر این رژیم این هنرمند فوق‌العاده رو اعدام میکنه، من هر کاری که میتونم تا وقتی زنده‌ام خواهم کرد که روابط آلمان با ایران اقتصادی و سیاسی دیگه چیز به خصوصی نباشه و مخصوصا عادی نشه، برای اینکه با همچین رژیمی که بچهای خودشو میکشه نمیشه روابط عادی داشت. این روزها داریم ترکیب کفالت سیاسی رو این ور اون ور زیاد میشنویم که تعداد زیادی از نماینده های پارلمان آلمان و سوئد دارن کفیل سیاسی زندانیان محکوم به اعدام در ایران میشن. این کفالت سیاسی به چه معناست؟ راستش درباره تاریخچه این موضوع چیز زیادی پیدا نکردیم. تمام مطالبی که در حال حاضر در اینترنت پیدا میشه به زبان فارسیه و نوشته های انگلیسی هم از طرف فارسی زبانان نوشته شده. شاید مطالبی به زبان آلمانی وجود داشته باشه که ما متاسفانه نمیتونیم از اونها استفاده کنیم. چیزی که تا به حال درباره این موضوع فهمیدیم اینه که به نظر میرسه با پیشنهاد دولت وقت آلمان در سال 2003 قانونی به اسم نمایندگان از نمایندگان دفاع میکنن توی کمیسیون حقوق بشر پارلمان این کشور تصویب میشه که بر اساس اون نماینده های مجلس آلمان میتونن از نماینده های مجلس دیگر کشورهای جهان که تحت فشار یا تعقیباً حمایت سیاسی بکنن. این قانون بعد از مدتی تنها به حمایت سیاسی از نمایندگان مجلس محدود نموند و طی سالهای اخیر نمایندگان پارلمان آلمان برای حمایت یا کفالت سیاسی از فعالان مدنی، هنرمندان، مدافعان حقوق بشر و معترضان سیاسی تحت سلطه کشورهای دیکتاتوری اقدام کردند و کفیل سیاسی اونها شدند. فکر می‌کنیم ایرانی‌های مقیم آلمان این حرکت مراجعه به نمایندگان پارلمان آلمان رو شروع کردن و باعث بسط و گسترش این مفهوم و پیوستن پارلمان سوئد به این حرکت قشنگ شدن. تا به حال بیش از 80 نفر از زندانیانی که حکم اعدام و یا احکام سنگین و طولانی مدت گرفتن، نماینده‌ای از یک گوشه دنیا اسمشون رو داره هر روز در رسانه‌هایی که بهشون دسترسی داره فریاد میزنه. اون چیزی که توی این ماجرا زیبا، انسانی و دلگرم کننده است اینه که در حالی که 277 نماینده مجلس ایران خواستار اعدام معترضا شدن و یکی از اونها همین 2 روز پیش گفته بود که معترضا باید بین 5 تا 10 روز بعد از دستگیری اعدام شن، نماینده های پارلمان کشورهای دیگه فارغ از زبان، نژاد و فرهنگ تنها به صرف اینکه انسان دیگری در سرزمین و قاره دیگری از زبان و فرهنگ دیگری تحت ظلم و ستم دیکتاتوری سعی میکنن از قدرت و نفوذ خودشون حد اکثر استفاده رو ببرن و صدای این بی صدایان محبوس در زندانها و سیاهچاله‌های جمهوری اسلامی باشن.
کفالت در زبان فارسی به معنی توافقی بین دو نفر در برابر شخص سومه. به طور مثال برای آزادی شخصی از زندان ممکنه دادگاه قرار کفالت صادر کنه و شخص بازداشت شده با ضمانت و وساطت فردی که کفالت رو قبول کرده آزاد بشه. توی این موضوع خاص و این ماجراها کفالت سیاسی به معنی حمایت از معترضان زندانی در ایران برای مطرح نگه داشتن وضعیت پرونده اونها و مطلع نگه داشتن افکار عمومی از خطریه که حیات و زندگی اونها رو تهدید میکنه. کفیل سیاسی درباره فردی که کفالتش رو بر عهده میگیره قدرت اجرایی نداره و نمیتونه مانند یک وکیل حقوقی در دادگاه ازش دفاع کنه. اما این قدرت رو داره که با استفاده از مقام و موقعیت سیاسی خودش صدای فرد در معرض خطر باشه و با اطلاع رسانی درباره اون توجه افکار عمومی رو به وضعیت موکل خودش جلب کنه و حقوق اون رو در مجامع بین المللی پیگیری کنه. همچنین این فرد میتونه از وزارت خارجه کشور خودش بخواد توی این موضوع دخالت کنه. چنین اقدام‌هایی به حکومت سلطه‌گر این پیام رو میده که نمیتونن هر کاری دلشون میخواد با زندانیای سیاسی انجام بدن. درباره خیزش سراسری مردم ایران، نمایندگانی که کفالت سیاسی معترضان محکوم به اعدام در ایران رو به عهده گرفتن، این حق رو دارن که درباره وضعیت موکل خودشون به سفارت جمهوری اسلامی ایران در آلمان فشار بیارن. همچنین میتونن از دولت آلمان بخوان برای پاسخگو نگه داشتن حکومت ایران تلاش کنه. کما اینکه رئیس حزب سبزهای آلمان بعد از پذیرش کفالت سیاسی توماج صالحی گفت در صورت صدور حکم اعدام برای توماج تلاش میکنه روابط تجاری بین آلمان و ایران قطع بشه. یکی از چیزهای قشنگ این ماجرا حضور ایرانی‌ها یا نسل دوم اونهاست که در پارلمان آلمان و سوئد الان به عنوان نماینده‌های پارلمان انتخاب شدن. این برقراری پیوند دوباره در این حد عمیق، در این حد انسانی و در این حد از سر دلسوزی و شفقت بین ایرانی‌های خارج از کشور با ایرانیان گرفتار در داخل کشور بسیار دلگرم کننده، بسیار افتخارآمیز و بسیار امیدبخش. زن، زندگی، آزادی. یک قدم رو به جلو.